خب عزیزان، کشاورزای محترم، وقتی میبینید اینجوری موش اومده و بهتون خسارت زده و نواتیپاتون رو اینجوری پاره کرده، نیاز نیست از اون دستای گرون قیمت 15,000 بخرید. یه دونه شیلنگ 16 سایز 16 از این مال های درخت و اینا هست. این شیلنگ های 16 که خوب سفت هم هستن، یه دونه میارید با یکم هم مفتول دو سرشو میبندید و کارشو انجام میدید. فقط این قسمت هایی که خورده شده یا پاره شده و جدا میدید. زیادی هم نمیخواد، یه اندازه 4-5 سانت نواتیپتون باشه کافیه. با یه انبار سفت میکنیم. خیلی هم عالی. فقط زمانی که میبندی این حواستون باشه که این قسمتی که نواتیپ گذاشتیم قبلا با این قسمتی که برجستگیه اینا یکی باشه، اینجوری برعکس نباشه، سمت خودشون باشه. اینو اتصال میدیم به این شکل. این هم نتیجه کار. Oh my god. خیلی هم محکم، نیاز به بسته پلیمری هم نداره، خیلی ساده و کم هزینه.